تبریک عرض میکنم عید شریف و بزرگ مبعث رو به همه شما حضار محترم و عزیز و به ملت ایران و به همه مسلمانان عالم. عید مبعث یادآور بزرگترین حادثه تاریخ، با جرأت میتوان گفت که مبارکترین و بزرگترین حادثه‌ای که در دنیا در طول تاریخ برای بشریت اتفاق افتاده بعثت نبی مکرم اسلام. در مورد ولادت اون بزرگوار هم ما این حرف رو میزنیم، اون هم به برکت بعثت. چرا این همه فضیلت و ارزش در باب مبعث نبی اکرم انسان میتوانه ادعا بکنه؟ به خاطر اینکه با این بعثت نسخه کامل و نهایی سعادت دنیوی و اخروی بشر ارائه شد.